واو چه یک آب صافی. دوستای عزیز خیلی سرد آب. امروز قسمی که در کامرا میبینی نفر خیلی زیاد اینجی. ماشاءالله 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 چه چیز آمد. دوستای عزیز ویلکم تو چکرتنگی. السلام علیکم دوستای عزیز، امید که جور صحتمند باشین. دوستای عزیز خوش آمدین در برنامه امروزی. دوستای عزیز امروز روز سیومی دسته. عید همه شما مبارک باشه و روزان ماشین قبول باشه. دوستای عزیز ما امروز آمدیم همراه دوستا در منطقه چکرتنگی چکر آمدیم تا که تبدیل هواشونه. واقعا خیلی خوب جای است بر تفریح. خیلی نفرها خیلی زیاد امروز چکر آمده اینجا. دوستای عزیز هم چینل جدید ماست، چینل ما را لطفا حمایت کن، لایک و سابسکرایب کن و علامت زنگولش هم فشار بدین تا که ما ویدیوهای جدید نشونیم بلده شما نوتیفیکیشن چی بلده شما باید تا ویدیوهای ما را ویدیوهای جدید ما اطلاع شون. خب دوستای عزیز اینجا دوستای ما برای چاشت آمادگی میگیره. بریم پلوی از اونا که برای چاشت چی بودمون و چی آمادگی گرفته. ویدیو تا خیر بیننده باشین. خب دوستای عزیز اینجا دوستای ما دیگه موادهای لازم آماده کردن. ټماټر، پیاز و مرچ. دیگه اینجا بولیم هم درو گوشت سرخمونو. بوله چطور هسته؟ سلام دوستای عزیز. جوری بخیر جان. خوبی بلای جان جان نزدیک بگیریم دور بگیریم بال بگیریم پا بگیریم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند متعال. امروز کس مچکرم ده در تندازیاره در کم پیشتر نامش چیزه چکرتنگی. اگر خوش داشتین باز بینم اینجا یک دفعه. بسیار جای زیبا قشنگ و دیدنیه. کسایی که امروز قسمی که در کامرا میبینی نفر خیلی زیاد اینجی. دیگه چی بگم دیگه برای چاش دیگه کرایه باش که چی آتیش از این زیاد شده که از این دور در نریم ما از این دور کنیم شور بدیم. تو احتیاط کن. آتیش از این اوش سرخ کدام همون گشتم. خب دوستای عزیز دیگه ما آمدیم پهلوی آشپز. بولم هم اینجا آشپزی منه. این گوشتم سرخ کرده روغن کشید، پیاز انداخته در پیاز سرخ منه. بوله جان امروز هم دیم اینجا چطور جایه؟ والله بسیار جای خوبیه، بسیار جای مقبوله دیگه. برای چکر خصوصا برای چکر بسیار جای خوبیه دیگه. خب برای بیننده ما در کویته زندگی منه چی پیشنهاد داره؟ واقعا هم ارزش آمدن در اینجا داره نداره؟ والله برای دوستای عزیز پیشنهاد از ما میاد که هر کس در کویته در بروری زندگی مونه یک دفعه اینجا چکر باید تبدیل هواش نبخشش دیگه. آوش بسیار خوب شد، تمیزه، بسیار جای خوبیه دیگه، بسیار جای سرد، هوا معتدل مناسبه، بسیار دیگه جای قشنگه برای چکر دیگه. ما منیم روز هم بسیار زیاد خوشحالی نفران اینجا دیگه. خوشحالی و رقص و زوم کوده بلیم زوم آوان رقص ندارم. اینجا نفران رقص نمستیم. امروز هم روز سیوم عید است دیگه. انشالله که مزهش هم خوب شد. انشالله مزهش هم خوب شد. منم مساله دارم. دان چوست بدیم.
تمام شد. این زخار تلخه سیلگر بخیشی توتی بشه. ماشاءالله چه چیز آمده جایشم خالی دوستای عزیز، جایتان خالی. علمیت یک آشپز هستم دیگه، ساعتی 11:30 بجه نان چاشت تیار کرد. آبولا آماده شده؟ بولای جان آماده شده دیگه، قره بگیری بچه هم بسیار. جان تو نباشیم یا گوشنامونه؟ یا 100%. آخ لات خود سرکدر چطور مزه‌شه؟ بسیار دیگه میتونه خوبشم داریم، بسیار زیاد خوشمزه. Çabiar busku. Baba çabiar inkumasa. Yaklaş yaklaş diyeceğiz. Hadi geçen bunca. Yaklaş yaklaş. خب دوستای عزیز، این منطقه هم بین دوکو خیلی یک دره تنگ افتاده. یه دید دارم خیلی آوی صاف میه و خیلی آوی یخ هسته. بریم طرف بالا ببینیم این دره تا کجا ادامه داره و دیگر تا آخری بیننده باشین سعی کنیم چی یک جای هسته به خدا.
به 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 به، یک آب خیلی کرده به خدا، یکی پایدم یخ میگیره. دوستای عزیز سعی کنیم منطقه خیلی تنگ است و خیلی ارتفاعش هم بالا است. اگر بالا یگان سنگ خدای نخواه کلی سردم بفته دیگه دم نخواد زنده زنیش بشنه. دوستای عزیز منطقه هم که نامش چقور تنگی مانده، فکر کنم به خاطر امزی دره تنگ و چقور نامش چقور تنگی مانده. ما اطلاع زیاد ندارم درباره از این منطقه، چقور تنگی مگه فکر کنم به خاطر امزی منطقه است. هر کس که درباره از این منطقه معلومات داره در کامنت بگین که چقور تنگی مگه به خاطر امزی منطقه است، به خاطر امزی در نام از این منطقه را چقور تنگی مانده. خب دوستای عزیز در ادامه ویدیو همراه ما باشین، بریم طرف بالا. آیا تا آخر از دره رفتن میرسیم یا نمیرسیم؟ طرف بالا بریم سعی کنیم چه قسم جای ها هست دیگه جور تا آخر بیننده باشیم. خب دوستای عزیز ما هم بالاخره رسیدیم در آخر دره. خیلی دره دور دراز بود دوستای عزیز. سعی کنیم منطقه این کوهش خیلی سرسبز است، واقعا جای دیدنی است. پیشنهاد نم برای کسایی که در کویت زندگی مونه واقعا یک چکر باید در منطقه چقور تنگی تیر شده از تنده زیارت، واقعا خیلی خوب جای است. هدایت میشه و مای خانه، هدایت میشه و مای خانه، با کارز میروی کوزدشانه، با کارز میروی سودی بیایی، یکی که مد بر دلی یارت نمانه، بیا بلندی ابرو کمندی دل مرا پیش خود کدهی بندی، دل مرا پیش خود کدهی بندی. کابل آمدم سوی تکانه، پریواری ششته
بالا خانه نمیدانم پری یا پریزاد پری گشته دی دور زمانه پری جوسا گنای مزه خطای ما ازی آغیل نمی زری رای ما اکی دل ما مشاده پیش تو بایم از آغیلگی میا شرم و حیای ما بیا بیلندی ابرو کمندی دل مرا پیش خود کدهی بندی دل مرا پیش خود کدهی بندی خدا مرا فدای قار تو کنه مرا صدقه بیا بگار تو کنه من مردم دگه تو تو بخورم خدا کشکی مرا مادر تو کنه مفهوم پشتی من نگردی خاطر کشال کلو مغرور نگردی روی تو نور دا عاشق مرگ یار جان غنبور زده کلو خودمون میگردی بیا بیلندی ابرو کمندی دل مرا پیش خود کدهی بندی دل مرا پیش خود کدهی بندی خب دوستان عزیز ما هم پس رسیدیم طرف خانه مریم بخیر طرف خانه. دوستان عزیز تشکر که تا ایلات همراه ما بودین. امیدوارم که از ویدیو ندمون خوش مانده باشه. اگر از ویدیو ندمون خوش مانده هم چینلی از ما لایک کن و سابسکرایب کن و علامت زنگولش هم فشار بدین تا که از ویدیوهای جدید ما با خبر شنین. خب دوستان عزیز برنامه امروزی خود اینجا خاتمه میدیم تا ویدیوهای بعدی. الله حافظ و یار و مددگارتان. لات خود سر کده رایی دیده هستایی رای ماجری دیده هستایی رای ماجری دیده
مثل پریا دیده در صورت خو مثل پریا دیده